سلام، شب شما بخیر. به خبرهای ساعت 10 طلوع و طلوع نیوز با من جمال ناصر فرهمند خوش آمدید. سرخط خبرها: اطمینان از برنده شدن نیروهای دولتی در جنگ. رئیس جمهور غنی میگوید که اوضاع در جبهه های جنگ و سود نیروهای دولتی کشور در حال تغییر است. صاحب منصب جوان افغانستان امروز به دشمنان افغانستان یک پیغام دارند: آرزوی شومتان بگو خود برده. روشن نبودن نتایج بازجویی ها از نگهبانان جنرال دوستم. ریاست اجرایی میگوید که نتایج بازجویی ها از نگهبانان جنرال عبدالرشید دوستم تا یک هفته دیگر رسانه‌ای می شود. سرنوالی در این بخش کار میکنه، بخیر هر وقتی که تحقیقات تکمیل میشه نتیجهش حتما به شما شریک میسازن. خواسته کابل از اسلام آباد. کابل از اسلام آباد میخواهد که در راستای پیکار با لونه های حراس افغانان در خاک این کشور اقدام عملی کند. دولت جمهوری اسلامی افغانستان و نیروهای ملی امنیتی و دفاعی افغان آماده دفاع از حاکمیت ملی کشور هستند. و کشف 7 سیاره جدید همانند زمین. شما دید به این برنامه خبری. تا یک ساعت دیگر من میزبان شما هستم. مشروع خبرها: رئیس جمهور غنی میگوید که اوضاع در جبهه های جنگ به سود نیروهای دولتی کشور در حال تغییر است و حراس افغانان توانایی انجام تحرک های بزرگ را به تدریج از دست میدهند. در همین حال آقای غنی در سخنرانی با فارغان دانشگاه نظامی مارشال فهیم در کابل هشدار می‌دهد که دولت آنانی را که در صفوف نیروهای امنیتی به فساد آلوده هستند دیگر تحمل نخواهد کرد. رئیس جمهور بر راه اندازی اصلاحات گسترده در صفوف نیروهای امنیتی نیز تاکید می‌ورزد. 343 افسر تازه نفس ارتش پس از 4 سال آموزش های نظامی حرفه‌ای پا به میدان عمل می گذارند. پیوستن این افسران صفوف تکتیکی و عملیاتی اردوی ملی افغانستان را از نظر کمی و کیفی تقویت نموده و ما نقش نیروها در دفاع از افغانستان و نیز در جنگ با حراس افغانی چیست؟ 343 صاحب منصب جوان افغانستان امروز به دشمنان افغانستان یک پیغام دارند: آرزوی شومتان به گور خواهد مرد. اختلاس و فساد در نیروهای مسلح کشور رئیس جمهور غنی را سخت خشمگین ساخته است. هغه څوک چې په دښمن باندې مهمات خرڅوي، چې د عسکرو ډوډۍ پټوي، چې تیل غلا کوي او د فساد په نورو ډولونو کې لاس لري، زموږ د قهرمان ملت او قهرمان و مسلح قوتونو لپاره پیچ وجه دزغمل وال ند. در این میون نظامیان کشور به همسایگان افغانستان هم پیامی دارند. اطمینان می دهیم که از این گونه هیاهوی های و تحرکات خصمانه بعضی از همسایه ها خیش در این اواخر شکل یا آشکار را جریان داشته، در واقع کمک بزرگ برای توریستان است، هراس نداریم. بهار و تابستان فصل پر از جنگ افغانستان. نظامیان کشور در زمستان نیز روزهای آرامی نداشتند. بهار و تابستان آزمون بزرگی در برابر این نیروها می توانند بود. ریاست اجرایی میگوید که نتایج بازجویی ها از نگهبانان جنرال عبدالرشید دوستم معاون نخست رئیس جمهور احتمال دارد تا هفته آینده رسانه ای شود. در همین حال حزب جنبش ملی میگوید که 7 تن از نگهبانان جنرال دوستم پس از پاسخ دادن به پرسش های سارانوالان به خانه آقای دوستم برگشتند. گارد محافظتی و مدیریت عمومی 12 پس از آن که 7 تن از نگهبانان جنرال عبدالرشید دوستم معاون نخست رئیس جمهور سرانجام به روز چهارشنبه برای پاسخگویی به لوی سارنوالی حاضر شدند، اکنون مردم انتظار دارند که نتایج این بازجویی ها همگانی شوند. هرچند با تماس های پی هم نتوانستیم دیدگاه لوی سارنوالی را داشته باشیم، اما سخنگوی ریاست اجرایی در این باره می گوید: دیروز این بررسی ها آغاز شده و لوی سارنوالی در این بخش کار میکنه، بخیر هر وقتی که تحقیقات تکمیل میشه نتیجهش حتما به شما شریک میسازن.
باز هفته های آینده بخیر. اگر نتیجه از تحقیقات گرفته بودیم بخیر، من میتونم که به شما مشارکت بسازم. در همین حال رئیس جنبش جوانان افغانستان که از افراد نزدیک به جنرال عبدالرشید دوستم است میگوید که نگهبانان دوستم در توقیف نیستند. فعلا یک ادعا صورت گرفته و از اینا فقط تحقیق صورت گرفته و شما میفهمید که نظر به قانون وقتی که تا ادعا ثابت نشه هیچ کس نه تحت توقیف گرفته میشه و نه بندی میشه. اونا فقط استلام که از اونا صورت گرفته و به او پاسخ ارائه کردن. هفتن از نگهبانان جنرال دوستم که به بدرفتاری با احمد ایشچی متهم هستند پس از آن حاضر شدند که برای بازجویی به لوی سرانوالی بروند که نیروهای امنیتی برای چندین ساعت محل بودباش آقای دوستم و نگهبانانش را در منطقه شیرپور شهر کابل محاصره کردند. دو نگهبان دیگر آقای دوستم پیش از این برای بازجویی به لوی سرانوالی حاضر شده بودند. اسلام آباد به فهرست افغانستان درباره حضور هراس افغانان و پناهگاه های امن هراس افغانان در پاکستان پاسخ مثبت داده است. سخنگوی وزارت امور خارجه کشور میگوید که هرچند پاکستان فهرست کابل را درباره حضور رهبران طالبان و مرکزهای آموزشی هراس افغانان پذیرفته است، اما کابل میخواهد که آن کشور در این راستا گام های اثرگذار بردارد. شکیب مستغنی هشدار میدهد که اگر پاکستان حاکمیت ارضی افغانستان را نقض کند با پاسخ سخت نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان روبرو خواهد شد. کابل در انتظار اقدامات عملی پاکستان در برابر هراس افغانانی است که دست به فعالیت‌های هراس افغانانه در خاک افغانستان می‌زنند. سفیر افغانستان در پاکستان به روز دوشنبه فرستی را به وزارت خارجه آن کشور سپرده است که در آن نام‌های 85 تن از رهبران طالبان در پاکستان و نیز نام‌ها و نشانی‌های 32 مرکز آموزشی هراس افغانان در خاک آن کشور درج شده بودند. اگر پاکستان دست به اقدامی میزنه که او نقض حقوق بین الملل باشه و به احترامی به حاکمیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان، ما پیشتر خدمت شما عرض کردم که دولت جمهوری اسلامی افغانستان و نیروهای ملی امنیتی و دفاعی افغان آماده دفاع از حاکمیت ملی کشور هستند و به او قویان پاسخ خواهند داد. راکت پرگانی های پاکستان یک بحث تازه نیست و بحثی از یک هفته پیش نیست. ما در سالهای گذشته از سال 2011 و 2012 و این طرف ها این راکت پرگانی های پاکستان در سرحدات افغانستان یا در ولایت های شرقی افغانستان داشتیم، اما همیشه تلاش افغانستان برای بود که ما از راه های دیپلماتیک به نتیجه برسیم و بالاخره این بحث به پایان برسه، قطع شد. وزارت امور خارجه از افزایش فشارها بر مهاجران افغان در پاکستان پس از حمله های هراس افغانانه اخیر در این کشور نیز نگران است. در ارتباط به برخورد پلیس پاکستان در برابر مهاجرین افغان، متاسفانه مهاجرین افغان در پاکستان در سالهای اخیر با مشکلات عدیده روبرو بودند. دولت جمهوری اسلامی افغانستان هم رفع مشکلات مهاجرین افغان را نه تنها در پاکستان بلکه در کشورهای مختلف جهان در اولویت‌های خود داشته. سخنگوی وزارت امور خارجه میگوید که کابل آماده گفتگو با اسلام آباد است، اما یک کشور سیومی از چگونگی پیشرفت این گفتگوها باید نظارت کند. پلیس مرزی در شرق کشور برای رویارویی با در برابر تحرکات احتمالی ارتشیان پاکستانی در احضارات به سر میبرند. فرمانده پلیس مرزی در شرق کشور میگوید که ارتشیان پاکستانی برای راه اندازی عملیاتی با تانک هایشان تا دو روز پیش در امتداد خط دیورند جابجا شده بودند. از سوی هم باشندگان نه روستای ولسوالی لالپور و ننگرهار به شریف امیری خبرنگار طلوع نیوز میگویند که در نتیجه فرود آمدن موشک های نظامیان پاکستانی خانه هایشان ویران شدند و اکنون در بی خانمانی به سر میبرند. نیمه های شب هنوز در خواب بود که موشک نظامیان پاکستانی خانه ایشان را نشانه گرفت. این مرد که در همسایگی این کودک بود از آن شب و از درد مردمانش در روستای پارچای ولسوالی لالپور ننگرهار می گوید.
نو چې کله انده خوش بس خلک را ووته، څوک په کور کې زخمیان شو، څوک په لارو کې زخمیان شلو. برخورد یک موشک دیگر سلامت این مرد 70 ساله را نیز گرفته است. زه پوشه نمیم بیا خوب چې دغه ور بلیدو استفزنگ او په دې زمینه ور بلیدو چې ما املک نه غوډه دونه شیرا پرون خطیو او ګوله غونی. موشک های نظامیان پاکستانی 9 روستای ولسوالی لالپور را آماج قرار داده است که حکومت افغانستان در این 9 روستا حاکمیت ندارد. آمارهای نخستین نشان می‌دهند که از 9 روستای لالپور کم از کم 400 خانواده آواره شدند. کاروان‌های آوارگان یکی پی دیگر به خاطر زنده ماندنشان از اینجا عبور می‌کنند و اینا هم از روستای پارچاو ولسوالی لالپور خودشان را به مرکز رسانیدند. اینان یک بخش کوچک از این آوارگان هستند. در مرکز ولسوالی لالپور در فضای باز و با بیم و دلهره به سر میبرند. این مرد 80 ساله میگوید که تمام دار و ندارش در شعله های آتش موشک های نظامیان پاکستانی از بین رفتند. دری ورزی پا منگ باندی در گولو باران دی پا منگ آبادی روغ نشتا. کودکانی که تا یک هفته پیش برای داشتن یک آینده بهتر زیر سقف مکتب‌هایشان مصروف فراگیری آموزش بودند. مکتب را منویشتم، مدرسه را منویشتلو، توپونه را شرلو. تا دو روز پیش ارتشیان پاکستانی با تانک‌هایشان برای راه اندازی عملیات در این سوی خط دیورند در کمین نشسته بودند. لالپور په بعض ساحو که دوی زی پزه و دی ترخم په سفری نقطه که دوی زیبازه سیوی و چه تقریبا دو رزی که چه بیرده ترشه سیوی. با هر بار اوج گرفتن تنش‌ها میان کابل و اسلام آباد، بخش های مرزی در شرق کشور گواهی چنین اوضاعی می شود. و این بار لالپوری های ننگرهار بار اصلی آسیب ها را بر سینه کشیدند. اتحادیه اروپا تاکید می‌ورزد که حکومت افغانستان را برای نهادی نشدن یک نظام مسئول، تامین صلح و نیز در رسیدن به توسعه اقتصادی حمایت خواهد کرد. یک هیئت پارلمان اتحادیه اروپا در دیدارش از کابل می‌گوید که حکومت افغانستان تا سال 2020 میلادی باید دولت سازی، بهبود اقتصاد و تامین صلح پایدار را در اولویت‌های کارش جا بدهد. اعضای این هیئت تاکید می‌ورزند که وجود فساد اداری در نهادهای دولتی افغانستان و سرگزار نبودن کمک‌های اتحادیه اروپا به این کشور برای این اتحادیه پذیرفتنی نیستند. سومین دسته از پناهجویان افغان از آلمان اخراج شدند. کم از کم 18 پناهجوی افغان که درخواست‌های پناهندگیشان از سوی آلمان رد شدند، با یک هواپیما از آلمان به کابل انتقال داده شدند. در همین حال نزدیک به 250 تن در نزدیک میدان هوایی شهر منشن آلمان گرد آمدند و با برپایی اعتراضات مخالفتشان را با اخراج شهروندان افغانستان ابراز کردند. آنان میگویند که افغانستان یک کشور امن نیست و باید این پناهجویان به این کشور فرستادن نشوند. آلمان پیش از این نیز ده‌ها پناهجوی دیگر افغان را از این کشور اخراج کرده است. دوباره خوش آمدید. ادامه خبرها. در کنار نگرانی ها از فعالیت های طالبان در ولایت بغلان، باشندگان بغلان از فعالیت های تفنگداران غیر مسئول نیز سخت نگران هستند. شماری از باشندگان بغلان میگویند که تفنگداران غیر مسئول با بکارگیری از موترهای شیشه سیاه و بی نمبر پلید دست به خلافکاری ها میزنند و باعث آزار و اذیت مردم میشند. اما فرمانده پلیس بغلان از تلاش ها برای رسیدگی به این معضل سخن میزند. بغلان شهری که از هر سو تهدید می شود. در کنار اینکه طالبان در دروازه های شهر پل خمری حضور گسترده دارند، گسترش فعالیت تفنگداران غیر مسئول نیز به درد سر بزرگ برای بغلانیان مبدل شده است. با بازدید از شهر پل خمری و سایت شیشه سیاه و بدونی نمبر را به هر سمت و سو می توانید که از سوی تفنگداران غیر مسئول کار گرفته می شوند.
همه روزه شهر ناهم نفر کشته می شود، داخل شهر در گوشه و کنار شهر پلخمری امنیت هیچ وجود ندارد. وقتی که امنیت نیست، قط رجال خو نیست، این رئیس امنیت نیست، قماندان امنیت نیست، قماندان امنیت دیگه یک رئیس امنیت دیگه کسی را روان بکنه که بتونه امنیت شهر را گرفته بتونه. هزار نه جنایت در این ولایت صورت میگیره که کسی تطبیق نمیگیره. قماندان امنیت ما در اطراف خود دیواله بلند کرده، سیمای خاردار گرفتن و خلاص دیگه امنیت خود میگیرن. باشندگان بغلان میگویند که تفنگداران غیر مسئول در تمامی 14 ولسوالی این ولایت حضور دارند و با بکارگیری از جنگ افزارهای سبک و سنگین دست به خودسری ها میزنند. فعالیت این تفنگداران غیر مسئول به اندازه‌ای در بغلان جدی شده است که حتی در ولسوالی خوست این ولایت یک ولسوالی موازی ایجاد گردیدند. با تأسف که نیروهای امنیتی بغلان توان سرکوب و توان خل سلا و از این مسلح افراد غیر مسئول نداشته. مقام های محلی درباره موزیلی برخواسته از فعالیت های تفنگداران غیر مسئول در این ولایت میگویند تمام افراد مسلح غیر مسئول شناسایی بکنه تا حد توانش اونا رو دستگیر کنه، به قانون بسپاره، همچنان موترهای ششاشام، موترهای بین نمبر پلید و موترهای ویشکی پاکستانی به شمول موترسیکلا که حق رفت و برگشت در داخل ساحه محدودی پلخمری ندارن. افراد مسلح غیر مسئول در هر جایی که باشه خودش تهدید است. هر قدر که بگن که ای به نفع دولت است، با دولت کنم کاری نداره، ولی اینمی که تفنگ در سرشانش است، دشمنی شخصی خودم که پیش میبره یک جنجال است برای دولت. هرچند مسئولان در بغلان از تلاش برای جلوگیری از فعالیت‌های تفنگداران غیر مسئول و نیز جلوگیری از گشت و گذار موترهای شیشه سیاه و بدون نمبر پلیت سخن میگویند، اما جالب است که موترهای بسیاری از کارمندان و نیروهای دولتی در این شهر یا شیشه سیاه اند و یا هم نمبر پلیت ندارند. اداره امنیت ملی فاریاب تصاویر تازه از بازداشت گروه 8 نفری آدمربایان را به اختیار رسانه ها قرار داد. در این تصویر آدمربایان اعتراف می کنند که یک جوان را از شهر میمنه ربوده بودند و پس از آن که خانواده این جوان نتوانست پول درخواست شده را به آنان بپردازد، این جوان را کشتند و در یک حویلی دفن کردند. در همین حال والی فاریاب می گوید در یک سال اخیر بیشتر از 40 آدمربا در این ولایت بازداشت شدند. شماری از بازرگانان افغان میگویند که تلاش دارند برای واردات کشور بدیل راه‌های پاکستان را جستجو کنند. آنان میگویند که با گذشت 7 روز از بسته شدن گذرگاه‌های پاکستان و افغانستان، در بهای سبزی‌ها و میوه‌هایی که از این کشور وارد می‌شوند 30% افزایش آمده است. از سوی هم مسئولان اداره توسعه صادرات میگویند که به علت توقف صادرات پاکستان به افغانستان، بیشترین زیان به بخش خصوصی پاکستان رسیده است. 7 روز از بسته شدن گذرگاه های افغانستان و پاکستان میگذرد، اما در این مدت اثرگذاری این رویداد بر بازارهای کشور بسیار اندک بوده است. مسئولان اداره توسعه صادرات میگویند که پاکستان در زمان اوج صادرات میوه ها و سبزی هایش به افغانستان و آسیای میانه راه را بسته است. چون امی فصل هیچ نوع تولیدات زراعتی افغانستان نیست، بنابراین در عرصه صادرات هیچ نوع تاثیر منفی را بالای چیز نداره، بالای صادرات افغانستان بندش راه ها نداره. بسته شدن راه های پاکستان تنها بر سبزی ها و میوه های صادر شده از پاکستان اندک تاثیری داشته است، اما میوه ها و سبزی های تازه پاکستان که به افغانستان صادر می شوند کدام ها هستند؟ ترکاری می، بادرنگ می، کدوگک می، بانجان سیاه، بانجان رومی روان میکنند. از سوی هم شماره از بازرگانان که با بازرگانان پاکستانی بازرگانی مشترک دارند میگویند که از بسته شدن گذرگاه ها زیانمند شدند. آنان میگویند که به علت بی‌ثباتی پاکستان در بازرگانی با افغانستان میخواهند شراکتشان را با بازرگانان پاکستانی بازنگری کنند. پاین تیلر ما دو لب استاد از در پاکستان استاد از پاین تیلر کینو است از سرگودا از پاکستان امیال استاد ما خود ما یک دو تیلرش فروختیم یک 13 لک در دو تیلر ما خساره کردیم. شماره از این بازرگانان میگویند که در 7 روز گذشته به علت بسته شدن گذرگاه های افغانستان و پاکستان بازرگانان پاکستانی
میلیون ها کلدار زیان کردند و در این بخش بیشترین زیان را شرکت دولتی حمل و نقل پاکستان که بیشترین خدمات حمل و نقل را به دوش دارد دیده است. در همین حال 90% از میوه های تازه مورد نیاز از بیرون کشور به بازار می رسند. مسئولان اتحادیه فروشندگان میوه های تازه می گویند که به علت ورود بیش از اندازه میوه های تازه خارجی به بازارهای کشور، میوه هایی را که آنان در سردخانه ها نگهداری کردند اکنون با زیان می فروشند. آنان می گویند که در حال حاضر از امریکا، اروپا و کشورهای گوناگون آسیایی میوه های تازه با باهای اندک به بازارها سرازیر می شوند. باز هم خوش آمدید. 7 سیاره جدید هم مانند به زمین کشف شدند. سازمان فضایی ایالات متحده آمریکا میگوید که در شماری از این سیاره ها امکان زندگی وجود دارد. ستاره شناسان میگویند که اندازه این سیاره ها به اندازه زمین است و همه آنها به دور یک ستاره کوچک قرار دارند و ممکن است در این سیاره ها آب نیز پیدا شود. سازمان فضایی جهان برای نخستین بار از کشف 7 سیاره کوچک به اندازه زمین خبر می‌دهد که در مدار یک سیاره کوچک قرار دارند. بژوهشگران این سازمان می‌گویند که این سیاره‌ها 40 سال نوری از زمین فاصله دارند که از میان این 7 سیاره در 3 سیاره آن امکان زندگی وجود دارد، زیرا در سطح آنها آب مشاهده می شود. در همین حال این سازمان می گوید که کشف این سیاره ها نشان می دهند که سیاره های همچو زمین که قابلیت زیست در آن امکان پذیر است در فضا وجود دارد، اما پیدا نمودن همچو سیاره ها زمانگیر است. سه سیاره که به رنگ سبز نشانی شدند، در آنها قابلیت زیست امکان پذیر است، زیرا در سطح این سیاره ها آب مایع مشاهده می گردد که در حقیقت در آنها اکسیژن و آب وجود خواهد داشت. در همین حال دانشمندان می گویند که آنان اکنون بررسی ها را درباره اوضاع جوی این سیاره ها آغاز کرده اند که آیا ممکن در این سیاره ها آب وجود دارد، آیا موجودات زنده دیگر در این سیاره ها زندگی می کنند تا درباره فرستادن سفینه فضایی به این سیاره ها تصمیم بگیرند. و دور تازه از گفتگوهای صلح سوریه در شهر ژنو آغاز شد. در این نشست نمایندگان حکومت سوریه با نمایندگان گروه های مخالف زیر نظارت سازمان ملل متحد گفتگو میکنند تا پس از آتش بس برقرار شده درباره آغاز گفتگوهای صلح تصمیم بگیرند. برای شنیدن خبرهای تازه با 456 تماس بگیرید و سه بار کلید یک را فشار دهید. از همراهیتان با خبرهای این ساعت در طلوع سپاسگزاریم. در ادامه همراهیمون بکنید در طلوع نیوز. تلاش های تازه برای پایان دادن به بحران نزدیک به 5 سالی سوریه. اینجا نمایندگان حکومت سوریه با نمایندگان گروه های مخالف با حمایت کشورهای درگیر جنگ به شمول روسیه، ایران و ترکیه گفتگو می کنند تا بتوانند درباره آغاز گفتگوهای صلح مطابق قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل متحد به توافق برسند. نماینده ویژه سازمان ملل متحد در امور سوریه میگوید که در این نشست درباره حکومت آینده سوریه، پیشنویس قانون اساسی تازه و تعیین زمان معین برای انتخابات ریاست جمهوری بحث های صورت خواهد گرفت. شرکت کنندگان این نشست از طریق من این پیام را فرستادند که ما خواستار گفتگو درباره آینده سوریه هستیم. لذا ما باید درباره کسانی که بازداشت شدند، ناپدید هستند، بیندیشیم و در نظر داشته باشیم که هزاران مادر و دختر انتظار نتایج نشست هستند. در همین حال چین که عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل متحد است، از روند گفتگوهای صلح استقبال می کند. چین انتظار دارد که با حمایت جامعه جهانی، حکومت سوریه و مخالفان حکومت اختلافهایشان را از میان بردارند تا اعتماد به میان آید، تا گفتگوها نتایج مطلوب را به هم را داشته باشد، تا مردم سوریه در یک فضای صلح دوباره به زودترین وقت به کشورشان برگردند. این در حال است که هرچند آتش بس اکنون در سوریه برقرار است، اما از سوی دیگر حمله ها در برابر جنگجویان داعش و جبهه النصره در خاک سوریه ادامه دارند، زیرا این دو گروه شامل گفتگوها نیستند.
در انفجاری در شهر لاهور پاکستان 9 تن کشته شدند و بیش از 20 تن دیگر زخم برداشتند. پلیس شهر لاهور میگوید که این انفجار در یکی از آن بخش های این شهر رخ داده است که زیر تدابیر سخت امنیتی قرار دارند. در این حال ارتش پاکستان میگوید که در ادامه عملیات ضد هراس افکنی زیر نام رد الفساد که به روز چهارشنبه آغاز شده، تا اکنون 20 تن که در فعالیت های هراس افکنانه دست داشتند بازداشت شدند. پاکستان در سال 2017 میلادی گوی عمله های مرگبار عراس افغانانه بوده است و بیشتر قربانیان این عمله ها غیر نظامیان هستند. این عمله ها که از 13 فبروری در بخش های گوناگون این کشور رخ دادهند تا کنون 130 تن کشته شده هند. در کنار گروه داعش جماعت الارار که اخیرا فعالیت های عراس افغانانه را در برابر حکومت پاکستان آغاز کرده است، مسئولیت این عمله ها را پذیرفته است. در ادامه این عمله ها شهر لاهور هم بر روز پنجشنبه گواه یک انفجار در یک بخش زیر تدابیر سخت امنیتی در نزدیک یک بازار پر رفت و آمد بود که در آن 9 تن کشته شدند و بیش از 20 تن دیگر زخم برداشتند. من جسدهای 20 تا 25 تن را دیدم که بر زمین افتاده بودند. نیروهای امنیتی در هنگام انفجار اینجا نبودند. بسیار دشوار بود که تشخیص بدهیم که کی کشته شده است و یا چه کسی زخم برداشته است. در همین حال مراکز بهداشتی وضع زخمیان این رویداد را نگران کننده می دانند. در این مرکز جسدهای 4 تن آورده شدند. 4 تن از زخمیان در وضعیت بد بهداشتی قرار دارند. از سوی هم ارتش پاکستان که بر روز چهارشنبه عملیات ضد عراس افغانی را در سراسر این کشور آغاز کرده است، میگوید که در این عملیات نیروهای این کشور به گونه مشترک در برابر عراس افغانان دست به کار خواهند شد و تا کنون 20 تن را بازداشت کرده اند. ارتش عراق فرودگاه شهر موسل را از جنگجویان داعش پس گرفت. ارتش عراق در بخش‌های غربی موسل میگوید که ارتش وارد فرودگاه موسل شده است و این فرودگاه به گونه کامل در اختیار ارتش است. در همین حال آنان میگویند که اکنون بر یک پایگاهی که در دست جنگجویان داعش است حمله کردند تا با پسگیری این پایگاه آزادسازی بخش‌های غربی موسل آسان شود. ارتش عراق در ادامه پیشروی ها بر بخش های غربی موسل توانسته است فرودگاه موسل را که یک دستاورد بزرگ برای آنان به شمار می رود پس گیرند. یک فرمانده ارتش عراق در غرب موسل می گوید که پس از درگیری های سنگین توانستند وارد این فرودگاه شوند و اکنون به گونه کامل جنگجویان داعش این فرودگاه را ترک کرده اند. آنان می گویند که پسگیری این فرودگاه ارتش را کمک خواهد کرد تا از این فرودگاه برای انجام عمله های هوایی بر پایگاه جنگجویان داعش کار گیرند. نیروهای واکنش سریع به این فرودگاه داخل شدند و اکنون کنترل کامل این فرودگاه را دارند. در کنار آن یک کارخانه را نیز پس گرفتند. این دروازه دخولی بر فرودگاه موسل است و به سمت راست خط پرواز موقعیت دارد. با وجود همه موانع به زودی توانستیم این فرودگاه را پس گیریم. اکنون ارتش عراق به سوی یک پایگاه دیگر در غرب این کشور حمله کرده است تا با پسگیری این پایگاه حلقه محاصره را بر جنگجویان داعش بیشتر تنگ تر سازد. این عملیات که به دنبال آزادسازی بخش های شرقی موسل آغاز شده است، در آن 100 هزار از نیروهای ارتش این کشور و نیروهای بومی سهم دارند. یک چرخبال جنگی ارتش در یک بخش زیر اداره طالبان در ولسوالی دشترچی ولایت کندوز نشست اضطراری کرده است. یک منبع امنیتی با تولونیوز میگوید که این چرخبال با یک چرخبال دیگر پس از انجام یک ماموریت در ولسوالی درقد ولایت تخار هنگام بازگشت به میدان هوایی کندوز بنابر مشکلات فنی نشست اضطراری کرده است. سرنشینان این چرخبال از سوی چرخبال دومی نجات داده شدند و این چرخبال در هنگام نشست تخریب شده است. در حالی که هلمند در آتش جنگ می سوزد، کشاورزان این ولایت کوکنار در این ولایت در انتظار برداشت محصول زمین هایشان هستند. بر مبنای گفته های شورای ولایتی هلمند، کوکنار از منابع اصلی درآمد طالبان است که سالانه ده ها میلیون دلار از آن به دست می آورند. صمیم فرامرز و عبدالله حمیم خبرنگاران تولونیوز زندگی شماری از کشاورزان کوکنار را در ولسوالی گرشک ولایت هلمند در این گزارش به تصویر کشیدند. در دشتی که بخش های آن زیر اداره حکومت و بخش های نیز زیر اداره طالبان است،
کشاورزان زندگی میکنند که کوکنار درآمد اصلی خانواده هایشان را فراهم میسازد. یولت ما تسنید بودی چی دلت که تولی تاریه کردی ولی غنم. این خانواده سال هاست که با کشت کوکنار سر و کار دارد. کودکان بزرگ نشده پا به زمین های کوکنار میگذارند. ولی اونو بل کارو چسو خونه است بلا خویا خواله ولکی بلا داغا کچنیان جسید داغا پوجی تیو داره و یو پسا پرایگیر کرنه خونه نه کلیمیت ستا نه مکتب ستا نه بلا خواستا. کشاورزانی هم هستند که ساز و برگ مجهزتری دارند و برای آبیاری زمین های کوکنار از انرژی آفتابی کار می گیرند. سر نر مرد گرزی، مزیگر ورد گرزی و برا پورت که درینچه. تا دو ماه دیگر زمین های کوکنار برای حاصلگیری آماده خواهند شد. خبری چه غیر کانونی دیا و؟ پا دی خموش خبری خوزموش داده خاوری زموږ د افغانستان د ولس داسې دغه نسته چې یوه بچی نن ما طالب کشي زه د طالب په منطقه کې هم سبا پر هغه ځای حکومت راسي بیا مې حکومت کشي. کشاورزان از هر جریب زمین به گونه میانگین 50,000 افغانی به دست می آورند. هلته پنځه من غواړي علاج بلد تر دغه ځای بیا هلته ډېر کار کوي طالبان په ونو پیسې پنځه من غواړي دا میگن جنگ افغانستان جنگ کوکنار است. این حرف شاید کمی اغراق‌آمیز باشد اما واقعیت‌های نیز در آن نهفته است. به گفته کشاورزان امسال مانند سال‌های پیشین در هلمند هم در بخش‌های زیرداری حکومت و هم در بخش‌های زیرداری طالبان کوکنار به گونه گسترده کشت شده است. سمیم فرامرز، طلوع نیوز، ولسوالی گرشک، ولایت هلمند. محمد کریم خلیلی معاون دوم رئیس جمهور پیشین و معاون شورای عالی سال حوزه کنونی کشور را رقتبار می‌داند و بر پایان دادن به جنگ‌ها و خشونت‌ها در کشور تاکید می‌ورزد. آقای خلیلی می‌گوید که خارجیان صلح را به افغانستان هدیه نخواهند داد و از همین رو نیاز است تا مردم به ویژه عالمان دین برای تامین صلح سرتاسری در کشور بسیج شوند. در این حال برخی از عالمان دین از مردمان کشور می‌خواهند که شکار دسیسه‌های دشمنان این سرزمین نشوند. از گرمی میدان‌های نبرد تا سردی گفتگوهای صلح، ادامه خشونت‌ها در افغانستان همگان را به سطوح آورده است. چنان که در هر مراسم و نشستی فریاد صلح‌خواهی بلند می‌شود. علمای عزیز، شما وارث پیغمبر خدا هستید. در سراسر کشور امروز مردم شما در رنج و عذاب است. بیایید کمر همت ببندید و ببندیم برای جلوگیری از جنگ و خونریزی اقدام نماییم و صلح را در سراسر کشور پیاده کنیم. در همین حال برخی از عالمان دین مردم را به وحدت و یکپارچگی فرا می‌خوانند. زمونږ د ځوانانو د بیلارې کولو لپاره وسونو د سیسې په کار اچولې دي. نگذاریم که دشمنان اسلام به نام قوم، به نام زبان، به نام سمت، به نام مذهب ما را از هم بپاشند. نعره تکبیر الله اکبر. افغانستان سال هاست بار سنگین خشونت ها را بر دوش می کشد. چنان که بر بنیاد آمارهای سازمان ملل متحد در سال پار میلادی در هر یک ساعت یک غیر نظامی یا جان باخته است و یا هم زخم برداشته است. شماری از داستان نویسان در بلخ میگویند عوامل چون ناداری، تهدیدهای امنیتی و نداشتن نگاه انتقادی به زندگی کار داستان نویسی را با دشواری روبرو ساخته است. آنان میگویند در یک دهه پسین دلبستگی جوانان به داستان نویسی بیشتر شده است، اما فقر و گسترش ناامنی ها فرصت داستان نویسی را از آنان گرفته است. اما آنان میگویند که از رهگذر برگزاری جشنواره ها، راه اندازی نشست های خوانش و نقد داستان و آموزش داستان نویسی تلاش میورزند تا ادبیات داستان نویسی به فراموشی سپرده نشوند. از بهر اعلام برندگان نهمین جشنواره داستان نویسی زیر عنوان اوسانه سیسانه در مزار شریف گرد آمدند. 22 نفر در این جشنواره داستان نویسی شرکت کرده بودند. تمامی آنها زیر سن 30 سال هستند. از این میان
سه نفر به عنوان برندگان این جشنواره شناخته شدند. این جشنواره در حال اسوی خانه داستان بلخ راه اندازی شده است که فقر، ناامنی، نداشتن نگاه انتقادی به زندگی از چالش های بنیادی در برابر داستان نویسان جوان به شمار می رود. هنوز باور عمومی در جامعه افغانستان ای است که انسان نقشی در زندگی خود نداره، سرنوشت او از قبل مشخص شده، بنابراین زیاد به خود فکر نمیکنه و از او خاطر داستان هم زیاد مورد توجهش قرار نمیگیره. داستان مدرن شماری از داستان نویسان در بلخ داستان نویسی را بخشی از زندگیشان می دانند و می گویند که از این رهگذر تلاش می ورزند تا دردهای جامعهشان را بازتاب دهند، هرچند از مشکلات در این راستا نیز سخن می گویند. دغدغه‌های ذهنی، مشکلات و قدر زیاد شده که فرصت فکر کردن و داستان نوشتن برای جوانان کم کردم. اما همین جشنواره ها و ایجاد کردن خانه داستان باعث شده که تایی که جوان ها نسبتاً شوق داشته باشند. من بیشتر وقتی که داستان نوشته میکنم بیتان بویم که وارد یک دنیای دیگه میشم و نوشتنش خیلی به من لذت زیاد داره، به خاطر که میتونم بویم قسمت از زندگی من نوشتن داستان تشکیل داده. این جوان 10 داستان کوتاه در موضوعات گوناگون نوشته کرده است. داستان هایی که بین 500 تا 2500 واژه هستند و 2 رمان بلند را زیر کار دارد. میگوید در بخش مدیریت آموزش دیده است، اما دلبستگی فراوان به داستان نویسی دارد. بیشتر داستان هایی را نوشته که حالات مردم را به تصویر کشیده است. محتوای داستان در مجموع دردی است که مردم این سرزمین فعلا داره، وضعیتی که مردم تحمل کرده است، وضعیت ناامنی است، غریبی است، فقر است، وضعیت بچه‌هایی است که مثلا در مندویا پلاستیک می‌فروشند. با آنکه داستان نویسان تازه کار در بلخ از مشکلات برای چاپ اثرهایشان ابراز نگرانی میکنند، اما رئیس اطلاعات و فرهنگ این ولایت از همکاری با این داستان نویسان برای چاپ نوشته هایشان سخن میگوید. چاپ مجموعه داستان میتونه بیشتر نقش داشته باشه برای پیشرفت جوان ها در عرصه داستان نویسی، که ما در این زمینه هم میتونیم که همکاری های را با ناشرا داشته باشیم. داستان نویسان در بلخ میگویند از هیچ تلاشی برای گسترش فرهنگ داستان نویسی دریغ نمیورزند و اجازه نمیدهند که این فرهنگ به فراموشی سپرده شود. ممنون از همراهیتان با خبرهای این ساعت و در پایان هم خبرهای ورزشی را همکارم تقدیم می کند. سلام، حال هم تازه هایی از دنیای ورزش. شاهین آسمایی نماینده افغانستان در رقابت‌های جام شیخ کمال بنگلادش توانست تیم مانانگ نیپال را 3-1 شکست بدهد. در این دیدار هر 3 گل تیم شاهین آسمایی را امرالدین شریفی در دقایق 38، 65 و 75 وارد دروازه حریف کرد و تک گل مانانگ را نیز بیمال در دقیقه 72 به ثمر رساند. امیرالدین شریفی دل ادیناتین کیکاف کولن و شیشات کلا شروع ہوئے گا. تیم فوتبال شاهین آسمایی در دومین دیدارش در رقابت های فوتبال جام شیخ کمال بنگلادش توانست تیم مانانگ نیپال را شکست بدهد. طلای پوشان کشور در نخستین دیدارشان در برابر تیم چیتا کانکونگ آباهانی بنگلادش و میدان رفته بودند، اما سرانجام 3-1 به این تیم تن به شکست داده بود. اما شاهینی ها در دومین دیدارشان با هتریک مهاجم ملی پوشمان امرالدین شریفی در دقایق 38، 65 و 75 حریف خود را شکست داد و امیدها را برای صعود به مرحله بعد این رقابت ها بیشتر کرد. চমৎকার কাউন্টার অ্যাটাক এবং তার সাথে দুটি গোলে কিন্তু তিনি করেছেন। চমৎকার একটা পাস তার উদ্দেশ্যে বাড়ানো হয়েছিল এবং সেই পাসটিকে কিন্তু ধরে একেবারে চমৎকার কোনাকুনি শটে এবারে গড়ানো শট প্রথম গোলটি করেছিলেন। দের ইন দিদর তাক গোলে মনঙ্গরা বিমল দর দকিকে 72 বা সমর রসুনিদ। শাহিন আসমাই দর আখিরিন বাজি মারহালে গুরুহি বরোজ জুম্মা হামিন হাফতা সাআত 2:30 বা ওয়াক্ত কাবুল বা নুমাইন্দে কিশওয়ারে মেজবান ইয়ানি বাজগাই মোহাম্মদান سفارایی میکند و در صورت پیروزی به مرحله نیمه نهایی صعود خواهد کرد. رقابت های فوتبال جام شیخ کمال سال یک بار با میزبانی بنگلادش برگزار میشوند و سال پار به نمایندگی از باشگاه های افغانستان تیم دسپین غربازان در این بازی ها شرکت داشت و امسال
تیم شاهین آسمایی قهرمان لیگ برتر افغانستان روشن پا به این بازی ها گذاشت. در فرجامین دیدار رقابت های تیم های زیر سنن 16 سالگان زون های کشور تیم بند امیر با شکست دادن مسعینک بر سکوی قهرمانی ایستاد. در پایان این دیدار شاهدالله از تیم مسعینک با بیرون نمودن 4 بازیکن حریف از سوی کادر فنی برگزاری این رقابت ها لقب بهترین بازیکن را به دست آورد. در این دیدار نخست بازی را در بخش بتنگ بازیکنان تیم مسعینک آغاز کردند و با از دست دادن تمامی بازیکنان خود در اوور 30 بازی توانستند 66 دوش را انجام دهند و 67 دوش را به تیم بنده امیر هدف تعیین کنند که در بخش بتنگ برای تیم مسعینک عبدالقادر خوب درخشید و توانست 27 دوش را به سود تیم خود انجام دهد و در مقابل در بخش بالنگ برای تیم بنده امیر شاهدالله خوب درخشید و توانست 4 بازیکن حریف را از میدان بازی بیرون کند. در مقابل بازیکنان تیم بند امیر بازی را در بخش بتنگ خوب آغاز کردند و توانستند در اوور 6 بازی هدف داده شده را برآورده سازند و برنده این دیدار شوند که در بخش بتنگ برای تیم بند امیر متیولا خوب درخشید و توانست 34 دوش را به سود تیم خود انجام دهد. در پایان این دیدار شاهدالله از تیم بند امیر با اوت نمودن 4 بازیکن حریف از سوی کادر فنی برگزاری این رقابت ها لقب بهترین بازیکن میدان را به دست آورد و این تیم فاتح رقابت های تیم های زیر سنین 16 سالگان زون ها شد. والنسیا موفق شد با 2 گل دقایق ابتدایی با نتیجه 2-1 رئال مادرید را در ماستایا شکست دهد تا بارسا برای ادامه فصل امیدوار باشد. در این دیدار عقب مانده هفته 16 لالیگا اسپانیا برای تیم والنسیا زازا و اورلانا به ثمر رساند و تک گل رئال مادرید را نیز در دقیقه 43 بازی کریس رونالدو به ثمر رساند. رئال مادرید در شرایط در ماستایا مهمان والنسیا بود که برای تثبیت صدرنشینی به 3 امتیاز نیاز داشت. علی رغم موقعیت خوبی که کاسمیرو در دقیقه 2 از دست داد، والنسیا موفق شد در دقیقه 4 و با ضربه فوق‌العاده سیمونا زازا به گل برسد. ارسال منیر الحدادی با استپ و برگشت زیبای زازا همراه بود و این مهاجم ایتالیایی با یک ضربه دیدنی به گوش دروازه نواس خفاش ها را با یک گل از حریف پیش انداخت. Great turn, bends it around past the keeper. Could the defense have been a bit more tighter on him? Let's have a look. Go on, get closer. Was Varane standing off in 2 minutes? اما حملات والنسیا ادامه داشت و این تیم در دقیقه 9 به گل دوم رسید. روی پاس کارلوس آلمیدا، اورلانا باناواس تک به تک شد و با ضربه دقیق گل دوم را به ثمر رسانید. You can hear the roar from Mestalla. It might be equaled by one around the Camp Nou. Barcelona has to love what they're seeing here in the early going. And the 2 players who scored would not have been on the Valencia roster if this match had taken place in December. Zaza picked up during the winter window in Orellana just before it closed. Keylor Navas perhaps تلاش رئال اما بالاخره در دقیقه 43 جواب داد و با ارسال مارسلو از جناح چپ رونالدو با پرواز دیدنی دروازه والنسیا را گشود تا اختلاف به حداقل برسد. Another chance. Snap to the corner. Back in this match are Real Madrid. Have a look. Marcelo head up, looks for his man, always looking for Ronaldo because he knows one thing. Ronaldo can climb. He can get up. He can hang in the air. در لحظات پایانی رونالدو یک موقعیت خوب دیگر را از دست داد تا والنسیا در نهایت با همان نتیجه 2-1 پیروز شد. یوونتوس با پیروزی 2-0 در دیدار رفت مرحله 1/8 نهایی لیگ قهرمانان در خانه پورتو گام بلند برای صعود به مرحله بعد برداشت. شاگردان مکس آلگری در این دیدار کاملا برتر از حریف بودند و در نهایت توانستند به یک پیروزی پرگل برسند. تیم میزبان بازی را بهتر آغاز کرد و در دقایق ابتدایی توپ و میدان را در اختیار داشت، اما بازیکنان این تیم نتوانستند موقعیت خاصی روی دروازه یووا ایجاد کنند.
برتری یوونتوسی ها ادامه پیدا کرد و حملات این تیم در دقیقه 27 به اخراج یکی از بازیکنان پورتو منجر شد. نیکولاس تلس که در دقیقه 25 اولین کارت زردش را دریافت کرده بود در کمتر از 2 دقیقه به دلیل خطا روی لشتاینر کارت زرد دوم را گرفت و اخراج شد. برتری یوونتوسی ها ادامه داشت و بازیکنان این تیم چند موقعیت بسیار خوب را از دست دادند تا اینکه سرانجام در دقیقه 72 به گل رسیدند. پاس دیبالا روی اشتباه مدافع پورتو با مارکو پیاکا رسید و او هم با یک ضربه دیدنی کار را تمام کرد. Sort his feet out. Ends up being a great wall pass for Piaka, who finishes it absolutely brilliantly, you have to say, with his right foot. First time beats Casillas. تیم میزبان هنوز هم از شوک این گل خارج نشده بود که در دقیقه 74 گل دوم را دریافت کرد. روی ارسال الکساندرو این دانیال وس بود که توپ را به زیبایی کنترل کرد و با ضربه دیدنی حساب کار را 2-0 کرد. حتی پس از این گل هم یوونتوس تیم برتر میدان بود و در دقایق پایانی برای زدن گل‌های بعدی تلاش کرد، اما این اتفاق رخ نداد و بازی با همان 2 گل به پایان رسید. تیم ملی استرالیا در سومین دیدار بیست‌اوره توانست تیم سریلانکا را با تفاوت 41 دو شکست بدهد. در پایان این دیدار آدم زیمپا با بیرون نمودن 3 بازیکن حریف از سوی کادر فنی برگزاری این رقابت‌ها لقب بهترین بازیکن میدان را به دست آورد. But Australia have finally secured a T20 international victory at home. در این دیدار نخست بازی را در بخش بتنگ بازیکنان تیم ملی استرالیا آغاز کردند و با از دست دادن 6 بازیکن در 20 اوور توانستند 187 دوش را انجام دهند که در بخش بتنگ برای تیم استرالیا گلنگر خوب درخشید و توانست 62 دوش را به سود تیم خود انجام دهد. و در مقابل در بخش بالنگ برای تیم سریلانکا شنکا خوب درخشید و توانست 2 بازیکن حریف را از میدان بازی بیرون نماید. در مقابل بازیکنان تیم سریلانکا بازی را در بخش بتنگ خوب آغاز کردند، اما نتوانستند هدف داده شده حریف را برآورده سازند و بازی را با تفاوت 41 دوش به تیم استرالیا واگذار کردند. که در بخش بتنگ برای تیم سریلانکا منویرا خوب درخشید و توانست 37 دوش را به سود خود انجام دهد و در مقابل در بخش بتنگ برای تیم استرالیا زیمپا خوب درخشید و توانست 3 بازیکن حریف را از میدان بازی بیرون کند. در پایان این دیدار زیمپا با اوت نمودن 3 بازیکن حریف از سوی کادر فنی برگزاری این رقابت لقب بهترین بازیکن میدان را به دست آورد.